نکته تکنیکل در خدمت شما عزیزان میگم، بسیاری از برادران، بسیاری از جوانها از ما سوال بونه که شوهر من این طرف فلان است، تعامل غفلتم کدوم، ما سمجاوم کدوم، فلانم کدوم، مو بعض مسائل مو حل نمیشه. یقین کن مو اگر یعنی مسئله رو که امروز در خدمت شما بگم اگر مو ایره رعایت کنی بسیاری از مشکلات از مو حل میشه. و او ایه که یک کانفرنس، یک نشست در منیخانه مو باید داشته باشیم، ماهانه مگی یا افتوار مگی باید مو یک نشست داشته باشیم. زن که شوهر خو باید یک نشست داشته باشه، شوهر که زن خو باید یک نشست داشته باشه. یک اگر سلام میدانن اولادها هم بیرن، اگر سلام نمیدانن حتما اردویشی باید بشنه، ما یک نشست برقرار کنه. تمامی کارهایی که در طول زندگی در انجام میشه منی از نوع یک برنامه‌ریزی، یک پروگرامینگ باید داشته باشه. وقتی که نشست داشتن افتوار یک موضوعی را انتخاب کنن، ما باید یک تاپیک را انتخاب کنن که بریزی اردویش دیسکس کنه. مثال کے طور پر برای اخراجات خانه دیسکشن کنن که اخراجات خانه را چطور معتدل کنی، اعتدال بیری. مثال کے طور پر برای تربیت اولاد باید اردویشی باید بشنه و دیسکس کنه درباره چی، یک کانفرنس داشته باشه. بعضی از سوء تفاهم ها، بعضی از غلط فهمی هایی که در طول زندگی در یک هفته، دو هفته، سه هفته مابین از اردو در وجود هم ده، ایرا طرفش اردو توجه بده، مورد گفتگوی خود قرار بده، احساسات یک دیگه خود را بیان کنه بسیار در مثبت انداز، خوبیای یک دیگه خود را بیان کنن. اولین چیزی که بسیار ضروریه او ابتدا امیه که از دیگه خود شکریه ادا کنه که موستو ششتی یک برنامه و یک کانفرنسی یا یک میتینگی درباره آینده زندگی خود، درباره مشکلات خود مودرو شروع کردی و این برنامه رو شروع کردی و اردوی مال ششتی از دیگه تhank you بگن، ما شکریه است رو ادا کردم، او بگم ما شکریه است رو ادا کردم. دیدی محبت درو زیاد میشه. بعض از اردو باید احساسهای خوب یک دیگه خود تقویت کنن، تعریف کنن. ماشاءالله واقعا تو در طول هفته این کارا را انجام دادی، بسیار خوب بود. کوشش کنه که در مرحله اول در منیزی گفتگوها امو کارهای خوب مورد توجه قرار بگیره. یعنی بگه تو این کارهای خوب را انجام دادی، چای خوب تو پختمونی، تو نان تو خوب پختمونی، این صفاتی خوب تو استا اینا رو برجسته کو بریشی از دیگه خوره. بعد استی شروع کن دمزو بعضی از غلط فهمی‌ها اورم ده به عنوان یک عیب نه، به عنوان یک غلط فهمی زن شوهر باید طرفش توجه بده که در نظر از ما که این کار تو انجام دادی، ما دخل به این طرف فهمیدم تو چی میگی. دایرکت نگی شیر دو کری نکو یا گو کلام زیشت نگی، یک بسیار خوب طریقه این کار را انجام بدی. و البته این گفت و شنید یک گنته باید باشه، زیادم که سنه باشه که باز خسته کننده. لذا در مرحله اول باید رفتارها و کارکردگی‌های مثبت پوزیتیو بر کارکردگی‌های منفی باید متقدم شونه، یعنی مقدم قرار بگیره، در درجه اول که قرار بگیره. مسائل های ریزه اونها در مرحله دوم که قرار بگیره. این مسائل ها را عزیزان من، برادران من، اگر ما شما طرفش توجه کنیم بسیار زیاد مشکلاتی از ما شما را حل مونه.